داشتنی ها بود و هست. این قلب ما به عشق حضرت دلبرمون میتبه. اگر موافقی تکبیرشو بگید. آقا فرمودن شکست اونها رو میبینید و مردم زودتر از زود انشاءالله خواهند دید. همه الان شکست خوردن. خدا ترس و حرسی به ما وجود نداره. ما ملت امام حسینی. صهیون بشنو حسین آقا زینب شکایت از شب هجران کند، ولی یک ساعت دگر ز جفا میبران در است. این طفل بود 3 روز بی‌تا. روزی که برون شدم ز خانه شد جنگ حسین مرا بهانه. تیر 3 است بی بهانه حلق علی اصغرم نشان.